توی این سوال میگه یک گشتاور 1510 نیوتن متری بایستی به شافت این در اصل این سیستم یا این بالا بر وارد بشه تا بتونه وزنه 500 کیلوگرمی رو نگه داره. صورت سوال میگه اگر مجموعه شافت و درام که این کابل دورش پیچیده شده برابر 100 کیلوگرم باشه، مقدار ضریب اصطکاک رو برای بیرینگ حساب کنید. خب اول بایستی ببینیم نقطه تعادل این بیرینگ توی چه نقطه‌ای هست. پس نقطه‌ای رو من انتخاب میکنم روی محیط این دایره، این بیرینگ، که تعادل قراره که اونجا اتفاق بیفته. این نقطه رو فرض میکنیم این نقطه باشه که با رنگ مشکی مشخص کردم. خب اول لازمه که من مقدار فاصله این نقطه رو تا مرکز در نظر بگیرم. اسم این مقدار رو میذارم R و زاویه رو که بین این دو تا خط هست، بین دو تا خط زرد رنگ هست، اسمش رو میگذارم تتا. پس ما یک زاویه تتا رو داریم به این شکل که تانژانت این تتا میشه همون ضریب اصطکاک مورد نیاز ما، به خاطر اینکه توی این نقطه ما تعادل نیرویی رو برای در اصل نیروهای عمودی و نیروی مماسی که نیروی اصطکاک باشه داریم. خب پس لازمه که این تتا رو ما به دستش بیاریم. در اصل اگه این تتا رو بتونیم به دست بیاریم میتونیم تانژانت تتا رو بگیریم و ضریب اصطکاک رو پیدا بکنیم. خب مقدار این تتا، مقدار این فاصله R میشه در اصل R برای گشتاورگیریمو اسمشو بذاریم مثلا R F برابر هست با شعاع، یعنی R ضرب در سینوس تتا. خب R رو داریم اینجا 50 میلیمتر، پس میشه 50 سینوس تتا، این مقدار R. خب حالا بیایم حول همین نقطه گشتاور بگیریم. اسم این نقطه رو من بگذارم A، می نویسم سیگما M حول A برابر با 0. ببینیم چی میشه. ما یک گشتاور ساعت گرد M داریم به مقدار 1510. پس می نویسم 1510 دیگه چی داریم؟ یک وزن 500 کیلوگرمی داریم که رو به پایینه و گشتاور خلاف یا بگیم پاد ساعتگرد ایجاد میکنه. پس میذارم منهای با 500 ضرب در 9.8 ضرب در بازو تا نقطه آ میشه 300 میلیمتر. 300 میلیمتر بهتره که خب تبدیلش بکنم به متر که با گشتاورمون که 1510 نیوتن متر مشکلی پیش نیاد، واحداش یکسان باشه. پس ضرب در 300 میلیمتر به اضافه با یه دونه RF هم داره، یعنی به اضافه با 500 سینوس تتا. به جای 50 گذاشتم 500 سینوس تتا که تبدیل بشه به متر. خب این مال نیروی وزنه 500 کیلوگرمی. یه وزنه در اصل وزن مجموعه هم 100 کیلوگرم اینجا هست، پس اون هم گشتاور پاد ساعتگرد ایجاد میکنه. پس منهای با 100 کیلوگرم ضرب در 9.8 ضرب در فاصلمون که هست 500 ضرب در سینوس تتا مساوی با 0. خب میتونیم از این رابطه مقدار سینوس تتا رو حساب کنیم. سینوس تتا میشود تقریبا ممیز 261 و خب اگر سینوس تتا ممیز 261 باشه مقدار تتا رو میتونیم به دست بیاریم. تتا تقریبا میشه 15.1 درجه و بعد تانژانت تتا که ضریب اصطکاک رو به ما خواهد داد میشود تقریبا ممیز 27 صدم. این میشه ضریب اصطکاک در اصل بیرینگ داخل این مجموعه.